افراد مبتلا به دیابت غالبا میشنون که نباید غذاهای شیرین بخورن، چون این غذاها میتونن باعث افزایش سطح قند خونشون بشن. آیا عسل میتونه یه جایگزین سالم برای قند موجود در شیرینی‌ها و میان وعده‌ها باشه؟ من دکتر حمید سجاد هستم، متخصص بیماری‌های داخلی. توی این ویدیو میخوام سراغ یکی از منابع تحقیقاتی برم و ببینم نظر اونها چیه. اگه علاقه‌مند هستین ادامه ویدیو رو ببینید. میدونیم که قند منبع اصلی انرژی بدنه و لوزون معده انسولین یعنی هورمون رو ترشح میکنه تا قند خون رو در سطح خوبی نگه داره. در فرد مبتلا به دیابت بدن یا نمیتونه از انسولین به درستی استفاده کنه یا نمیتونه به اندازه کافی انسولین تولید کنه. تاثیر عسل بر افراد مبتلا به دیابت هنوز ناشناخته است. برخی مطالعات حاکی از اینه که اگه شما حد اعتدال رو رعایت بکنید ممکنه برای مبتلایان به دیابت نوع 2 مفید باشه. عسل مثل سایر قندها منبع متراکم کربوهیدرات. بیشتر این کربوهیدرات ها به شکل گلوکوز و فرکتوز هستند که قندهای ساده هستند. عسل برخلاف شکر تصفیه شده سفید حاوی ویتامین ها، مواد معدنی و آنتی اکسیدان ها هم هست. بسیاری از عسل های موجود امروزه فراوری میشن. به این معنا که سازنده اونها رو گرم و تصفیه میکنه که این عمل بعضی از ارزش‌های غذایی و فوایدی که عسل برای سلامتی داره رو از بین میبره. با این حال عسل خام این خواص رو حفظ میکنه. به عنوان مثال عسل محلی خام ممکنه به بهبود آلرژی فصلی کمک کنه. یه تحقیقی که در سال 2018 انجام شد و در یک مجله تحقیقات سلولی هم منتشر شد ادعا کرد جابجایی قند تصفیه شده با عسل ممکنه به پایین اومدن قند خون کمک کنه. محققان این موضوع رو به نمره شاخص گلیسمی پایین عسل و توانایی اون در کاهش نشانگرهای التهابی و بهبود سطح کلسترول نسبت میدن. ولی محققین فعلا این عقیده رو ندارن که عسل رو به عنوان تنها تاکتیک مدیریت دیابت معرفی کنن. خیلی خوب و جالبه که این اخبار رو میشنویم، ولی اطلاعات هنوز کافی و قانع کننده نیست. هنوز عسل نمیتونه جایگزین داروها یا شیوه های زندگی سالم باشه. عسل خام تقریبا مثل شکر سفید شیرین کننده که حاوی کربوهیدرات و کالریه. یک قاشق غذاخوری عسل با وزن تقریبا 21 گرم حدود 64 کالری انرژی داره، در حالی که 21 گرم شکر سفید حاوی 80 کالریه. این مقدار عسل شامل آب، قند، پتاسیم، کلسیم، فسفر، سدیم، روی و ویتامین C و ویتامین B هست. اما شکر تقریبا هیچ ماده مغذی دیگه‌ای نداره. تفاوت بزرگ دیگه بین قند سفید و عسل مربوط به هضم اونهاست. بدن با استفاده از آنزیم‌هایی که در خود عسل وجود داره عسل رو تجزیه میکنه، در حالی که هضم قند به آنزیم‌هایی از بدن نیاز داره. تفاوت دیگه مربوط به شاخص گلیسمی اونهاست. طبق مطالعه‌ای که در سال 2018 منتشر شده عسل نمره 58 داره، در حالی که نمره شکر 60 هست. حالا توی این مرحله نگاهی به مطالعاتی که تا به حال درباره عسل انجام شده میندازیم. چندین مطالعه وجود داره که نشون دادن خوردن عسل ممکنه انسولین رو افزایش داده و قند خون رو کم کنه. یک مطالعه کوچک در سال 2004 انجام شد که روی مسئله تاثیر عسل و قند بر سطح گلوکوز خون تحقیق کرد. نتیجه این تحقیق این بود که محلول حاوی 75 گرم عسل سطح قند خون و انسولین رو در افراد مبتلا و غیر مبتلا به دیابت نوع 2 طی 30 دقیقه افزایش میده. یک گروه دیگه یک محلول معادل حاوی دکستروز مصرف کردن که یه جور قند ساده است و این محلول قند خونشون رو کمی بالاتر برد. اما 2 ساعت بعد سطح قند خونها کم شد و در گروه مصرف کننده عسل در مقایسه با گروهی که دکستروز مصرف کرده بودن پایین تر اومد. این محقق نتیجه گرفت که عسل ممکنه سطح انسولین رو افزایش بده که یه چیز خوبیه و در توضیح تحقیقش گفته گرچه قند خون در هر دو گروه افزایش یافت ولی چرا در گروه مصرف کننده عسل بیشتر پایین اومد. مطالعه دیگه که در سال 2017 انجام شد به بررسی ارتباط عسل و قند خون در مبتلایان به دیابت پرداخت.
اجرا کنندگان این تحقیق اعتقاد داشتند که عسل باعث کاهش قند خون ناشتا شده، یعنی همون قند خونی که پزشک بعد از اینکه فرد حداقل 8 ساعت چیزی نخورده باشه اندازه‌گیری میکنه. محقق ادعا کرده عسل باعث افزایش سطح سی پپتید ناشتا میشه که به لزوم معده کمک میکنه انسولین رو ترشح کنه و در حفظ سطح قند خون در یک محدوده سالم نقش اساسی داره. و در ادامه گفته عسل پس از مصرف میزان 2 ساعته سطح سی پپتید رو افزایش داده که گفتیم یا عامل مهم در ترشح انسولینه و این افزایش سی پپتید یه چیز خوبیه. با این حال محققان هشدار میدن که تایید این اثرات و تعیین دوزهای مفید به مطالعات بیشتری در انسان و تحقیقات طولانی مدت تری نیاز داره. در یک مطالعه 8 هفته‌ای که بر روی 48 نفر در ایران انجام شده اینطور اظهار نظر کردن که به نظر نمیرسه مصرف عسل قند خون ناشتا رو بالا ببره و همینطور مشاهده شده که وزن شرکت کنندگان و سطح کلسترول اونها تا حدی کم شده. محققان قند 3 ماهه اینها رو چک کردن و متوجه شدن قند 3 ماهه اینها زیاد شده. با اندازه‌گیری میزان هموگلوبین با گلوکوز که در جامعه دیابتی ها به قند 3 ماهه معروف شده میتونیم میزان قند خون فرد رو طی چند ماه گذشته تخمین بزنیم. فردی که هموگلوبین A1C یا قند 3 ماهه بیشتری داره خطر ابتلای اون فرد به دیابت هم بیشتره و احتمالاً خوب نتونسته سطح قندش رو طی چند ماه قبل کنترل کنه. به همین دلیل این تیم مصرف محتاطانه عسل رو در بین مبتلایان به دیابت توصیه کرد. مطالعات دیگه نشون دادن که عسل ممکنه مزایای دیگه هم داشته باشه چون خاصیت ضد میکروبی، آنتی اکسیدانی و ضد التهابی داره. یه بررسی منتشر شده در سال 2017 به نقش احتمالی عسل در درمان دیابت پرداخت. این محققان خاطر نشان کردند پزشکان ممکنه روزی از عسل برای کاهش قند خون در افراد مبتلا به دیابت نوع 2 استفاده کنند و با این کار خطر عوارض مربوط به دیابت و بیماری متابولیک رو کاهش بدن و به بهبودی زخم‌ها هم کمک کنند. در سال 2014 محققان در یونان یافته‌های مشابهی رو منتشر کردند و اظهار کردند که عسل ممکنه به مبارزه با فرآیندهای التهابی ناشی از دیابت، آترواسکلروز و بیماری‌های قلبی عروقی کمک کنند که همه اینها ویژگی‌های سندرم متابولیک. محققان در یک مطالعه دیگه در سال 2014 گزارش دادن که ترکیب داروهای دیابت با عسل میتونه مفید باشه و برای تایید یافته‌های خودشون خواستار بررسی‌های بیشتر شدن. عسل میتونه یه جایگزین سالم برای قندهای تصفیه شده مثل شکر سفید، قند نیشکر و پودر قند باشه. با این حال افراد باید از اون در حد اعتدال استفاده کنن. همینطور عسل میتونه باعث افزایش سطح قند خون بشه، به خصوص وقتی که فرد علاوه بر مصرف عسل شکل‌های دیگه از مواد کربوهیدراتی مثل شکر سفید رو هم با عسل مصرف کنه. بعضی از تولید کنندگان عسلی تولید میکنن که خالص نیست و ممکنه حاوی قند یا شکر اضافه شده باشه. توجه به این نکته هم حائز اهمیته که عسل خام میتونه حاوی سمی باشه که باعث بیماری خطرناک بوتولیسم بشه. در هر صورت مصرفش برای نوزادان زیر 1 سال خطرناک. در حالی که عسل مواد مغذی رو تامین میکنه، غذاهای دیگه‌ای مثل میوه و سبزیجات تازه هم منابع بهتری از این مواد هستند و همینطور فیبر و آب بیشتری رو تامین میکنن و هر گونه افزایش سطح قند خون رو به حداقل میرسون. عسل ممکنه در مقایسه با سایر اشکال قند فواید زیادی برای سلامتی داشته باشه و ممکنه باعث افزایش انسولین و کاهش سطح قند خون بشه. با این حال تایید این که عسل یه جایگزین مطمئن برای مبتلایان به دیابت نیاز به تحقیقات بیشتری داره. بهتر عسل رو به جای قندهای دیگه جایگزین کنید، نه اینکه از عسل به عنوان شیرین کننده اضافی استفاده کنید. اون رو با اعتدال مصرف کنید و اگه باعث افزایش چشمگیر قند خونتون شد از مصرف اون خودداری کنید. افراد مبتلا به دیابت قبل از افزودن عسل بیشتر به رژیم غذایی خودشون باید با پزشکشون مشورت کنید.
ممکنه این سوال پیش اومده باشه که دیابتی ها عسل بخورن یا باید از مصرف اون اجتناب کنن. بهتره جواب رو اینطوری داد که دیابتی ها کمترین مقدار ممکن از شیرین کننده ها رو مصرف کنن، چه از قندهای طبیعی و چه فراوری شده. هر چقدر بیشتر غذاهای شیرین میل کنید، تمایلتون برای خوردن شیرینی بیشتر میشه. بنابراین به طور کلی طرفدار خوردن غذاهای شیرین کمتری باشید. اما اگر شخصی به میزان زیاد غذاهای شیرین و غیر اصولی مصرف میکنه، عسل محلی میتونه جایگزینی عالی برای قندهای تصفیه شده باشه و فواید بالقوه هم داره. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین، همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرید. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.